غذای سگ و گربه با هم؟ آره خیلی من اوکی. عذر میخوام خانم ببخشید این اورجیناله دیگه. یعنی چی؟ یعنی هیچ. الو سلام چی شده؟ یعنی چی؟ بی من آنتن ندارم میرم بیرون ببینم چی میگی. ببخشید خانم من یه لحظه خانمم رفت الان. آقای محترم چی شد؟ غذای سگ و گربه با هم؟ آره دیگه با هم خوب شده. چجوری میشه اون وقت؟ دوست شدم با هم. وای چی هست؟ وای خوبه پگه شو به پایه اینو بگیم چوب لباسی هم الان ما اینم بگیم حالا اینو بده اینو به پایه تگشو میخوام کنده شد؟ کنده شد؟ چی کنده شد؟ گذاشتمش تو چیه؟ هیچی وحشیه کی؟ ماشین شتابش عالیه آره تو اوکی؟ خوبه شما همیشه بخواید ماشین بخرید هم خودتون میشین مش برمونم خانومتون؟ آره به هر حال خب ماشین رو دارم برای خانومم میگیرم ولی خب باید ببینم از نظر ایمنی و اینا. این مدلش چیه؟ 2011 آها 2011 ها 2011 خیلی چیزا رو نداره. یه مازراتی ببینیم. به نظرم ببین مازراتی داریم؟ نه نداری. خانم این 1000 متر زمینی که گفتم همینجا. اینجا؟ بله خانم اینجا رو اینجوری نگاه نکنین اینجا آباد میشه. اون وقت اینجا حیوان هم میشه نگه داشت؟ بله ما این پایین یه باغ وحش در آوردیم الان 2 تا گربه هم گذاشتیم برای فضا سازیش. حیوانامون گربه نه هاسکی هم داری شما. به نکته قشنگی اشاره کردیم. ما 2 تا هاسکی سفارش دادیم از خود اوکراین. هاسکی اوکراین خیلی خوبه. اونجا دارن میان با سورتمه. این پنت هاوسمون اینجا بره بالا ببینید پنت هاوس. اینجا می‌خوایم بسازیم یه طبقه است که. خانم الان نصفش ساخته شده ما کلی پی ساختیم اینجا. ارتفاعش مهمه پنت هاوس دیگه. شما آقاتون کی میاد؟ من مجردم. واقعا؟ بله. خانم شما به عشق در یه نگاه اعتقاد دارین؟ خیر. در 2 سال چی؟ بله. من یه سوال داشتم ازتون. امروز چه روزیه؟ روز هوای پاک. خیر. روز مبارزه با خشونت علیه زنان. نه. خانم من شغلم چیز دیگه یه به خدا این چیز سر در نمیاد. باشه پس من میام از یکی دیگه. نه ببخشید غلط کردم. اجازه بدیم من این سوالو از شما بپرسم. یه لحظه تشریفی. بله. اجازه بدی. خانم امروز چه روزیه؟ امروز؟ بله. وای افتادم ببخشید. امروز روز درختکاریه. ببین تو این بازی‌ها برای من نرو. بگو امروز چه روزیه؟ امروز روز منه. هر روز تو قربونت برم. امروز ولی بگو چه روزیه. دیگه نمیدونم. بله. یه خانم اینجا بودم میدونست. ببخشید. میگم. امروز روز آشنایی 2 تا آدم با هم دیگه است. آفرین کی؟
من شما. آفرین آفرین. بله. بله. خاطره دوست داری کجا این شهر زندگی کنی؟ پنتهاوز اون برجه. اون متاسفانه فروخته شده. خب پس برج بغلیه. اون رو گسل قربونت برم. گسله. نمیشه. آره خب پس اگه اینجوریه دیگه خودت بگو دیگه، من نمیدونم. من میگم مثلا میتونیم بریم سمت سعادت آباد، میتونیم بریم کامرانیه، میتونیم بریم فرمانیه، میتونیم بریم احتشامیه، میتونیم بریم خونه ببینیم. چی؟ بریم خونه ببینیم. نه از اون خونه من نمیام بریم. خب مگه نگفتی امروز روز منه؟ چرا؟ خب پس امروز روز منه، ما امروز با هم میریم خونه ببینیم. خونه دیگه نمیتونیم بریم. عزیزم بذار اون دو تا چک مازراتی که دادم پاس بشه بعد. این الان رشوه بود؟ چه رشوه؟ ما امروز با هم میریم اونجا خونه میبینیم. نه عزیزم من کار دارم نمیتونم. چرا میریم؟ میگم نمیتونم. میخوام نیم ساعت با تو زیر یه سقف باشم. نیم ساعت چیه عزیزم؟ من دلم میخواد تا آخر عمر با تو زیر سقف باشم. ولی امروز نه. ببینید ترجیحم اینه که ویو خوب داشته باشه، توی ارتفاع باشه و همسایه ها و محیطش فلت نباشه با معماری شکسته. زیر 400 مترم. یه کیس دارم توی فرشته با ویوی درجه 1. اتفاقا کنار تراس میز بیلیارد، باربیکیو، 4 خوابم هست. همسایه‌های خوبی هم داره. برای یه زن و شوهر میخوان 2-3 سال از ایران برن دنبال یه زوج مطمئن میگردن. ببخشید مورد دیگه ای ندارین؟ خانم بهترین موردمه. ببین اگر میشه پس شما تا چایتون رو میل میکنین من با همکارم هماهنگ کنم. بعد اون کجای فرشته هست؟ بر اصلیه. فقط یه مورد ویلایی برای این خانم آقا هماهنگ کردم. اتفاقا توی همون کوچه‌ای که واسه شما هماهنگ کردم. اگه موافقت که با هم بریم ببینیم. آره؟ میخوای اصلا با ماشین من بریم؟ آره اوکی. بریم. بفرم. فقط من با موتور میرم شما پشت من بیاین دیگه. باش. بفرم. عذر میخوام فقط خانوم پاشنه بلند پاشونه. من چون ماشینمو خیلی اونور پارک کردم. فکر کنم اذیت شیم بیاریم تا در ماشینا. اذیت که نه، اذیت نمیشه. آره. فرق نمیکنه. پس وایسی من برم ماشینو بردارم بیارم ها. ماشین شما ماشین داری؟ آره من ماشینم اینجا. خب با ماشین شما بریم خب. آره فرق نمیکنه. اوکی. لول چندی شما؟ 147. من 69 هم فکر کنم تا آخر عمرم قراره همین 69 بمونم. میتونی برام ردش کنی؟ آره حتما، بده برات درستش کنم. مرسی. آقا راستی ماشین شما چی بود؟ مازراتی. کواتروپورته یا گران کابریو؟ افشار جان. من معذرت میخوام یه لحظه. من نمیتونم اینو درست کنم لطفاً. چی شده؟ ببین برو بزن. داری ردش میکنی؟ آره الان تمام میشه. وای دست درد نکنه، این 2 هفته شده کابوس من. بیا تمام شد. دست درد نکنه، $2 جلو افتادم. این نیمای خسیس که بر من امتیاز نمیخره. مگه میخرین؟ آره دیگه $2 میدی، یه چکش میخری 24 ساعت زمان تونی بری جلو. اون زمان که کاری نداره. به من ساعت موبایلمو میدم جلو، بعد بازی میکنم، بعد میذارمش رو اتوماتیک. بابا اگه بشه که عالیه. دیگه منت اینم نمیکشم واسه $2. آقا مخصوصا براش نمیخرم. این خانم میخواد به من بگه دوست دارم، میگه دوست، یه لول بازی میکنه بعد میگه دارم. نشد که. چرت نگو. ببین قاب گوشی در کجا گرفتی؟ از ایران نخریدم.
خیلی قشنگه. جدی؟ خب بیا برای تو جایزه کندی کراش. نه مرسی. چرا دیگه برای تو باشه؟ ممنون. خب فقط شماره‌تو بده، شاید بازم لول داشته باشی برات رد کنم. باشه گوشتو بده برات بذارم. آقا خونه اگه اوکی نشد به ما بگین راستی. ما خودمون نمیدونیم چی می‌خوایم. برج می‌خوایم، برج باغ می‌خوایم، ویلا می‌خوایم. ما که اصلا نفهمیدیم چی کاره. همسر منم همینطوره، هم حیات دوست داره هم ارتفاع. خب متأسفانه هنوز نساختن. نکردم. خب میتونید به بنگاهی بگین براتون برجی پیدا بکنه که روف گاردن هم داشته باشه. خب رودنگارتن. پس کارتون تمام شد زنگ بزنید. خیلی خوشحال شدم. راستی مرسی بابت کندی کراش. خواهش من کاری نکردم. خدا نگهدار. آقا خیلی خوبی ممنون. داشته باشید. زنده باشید. خداحافظ. شما بریم منم میام. باش. بریم آقا. خیلی خوبه. آره عالیه. فکر می‌کنی تقریبا چندم باشه؟ نمیدونم. خب حدس بزن. بذار تو برگه نوشته. نه میخوام حدس بزنم. چقدر میده؟ میخوام حدس بزنم. نمیدونم. ببینم. نه غربی. نه غربی. خوبه؟ میتونم کمکتون کنم؟ نه مرسی مشکلی نیست. عذر میخوام، شما ساکن همین ساختمون هستین؟ بله. همسایه‌هاتون چطورن؟ والا ما که اینجا اصلا همسایه‌ها رو نمیبینیم. چطور مگه شما میخواید بیاید تو این ساختمون؟ بله ما اومدیم ببینیم حال و هوای ساختمون چطوره. شاید حالا. چه خوب. اگه کمکی بود من در خدمتم. میکی هستم. سپاسگزارم. فعلا. سلام. از طرف بونگو برای خونه اومدی. خاطره. طبقه 4. خوشحال شدم. چقدر آرایش کرده. هیچی نگو. خاطره. قربونت برم. شما تو همین ساختمون زندگی میکنی؟ بابا من دو کلمه به تو باهاش چه حرف ربطی داره زدم، که میخواستم کجا زندگی طبیعی میکنه؟ باشم. آخه من تو رو بخورم اونو نگاه کنم. الان ول کن بخوام طبیعی. سلام. عرض ادب. بفرمایید. بانو. چطوره؟ بدی نیست. عالیه. هم فلت نیست هم شکسته است. بگیریمش؟ قربونت برم من که گفتم ببخشی. خواستم از پایین شروع بکنم. میخواستم دختره سر کار بذارم. چه ویوی داره اینجا. اینا شام و ناهارشون هم اینجا میخورن. تو این ارتفاع. خیلی خوبه. دوست داری نهار اینجا بخوریم؟ قربونت برم دوست داری نهار اینجا بخوریم؟ خیال افشار یه چیزی گفتم. من یه کاری میکنم امروز نهار اینجا بخور. بیا. حمید داری بازی میکنی؟ امروز چندمه؟ چطور مگه؟ روشین امتحان رانندگی داره. اون از اون سر دنیا چرا این چیزا رو به تو خبر میده رو من نمیفهمم. خب باباشم به این غریبه؟ خب باباشی یه کاری بکن زودتر بریم پیشش. ببین این دوتا ننه بابا پول دارن. بلند شو خودت خونه رو نشونشون بده. بلند شو. تو بهشون نشون دادی دیگه. بلند شو حمید. بلند شو. عزیزم دست نزن اون عتیقه است میشکنه. باشه. ببخشید. شغل شما چیه؟ واردات سیسمونی بچه. پولم البته تو وارداته. در ضمن ما عازم سفریم و زود به جنبین میتونین هفته دیگه ساکن بشین. خب اینجوری که خیلی عالی میشه. فرمودین که قیمت چند؟ 12,500. 12,500. پیش چند؟ 500. پیش 500. 12,500.
میشه 1,200 رهن کاملش، درسته؟ 1,150 بریم پای معامله. البته نباید جلو صاحبخونه گفته، ولی واقعا قیمت عالیه. چونه نزن افشار جان. نه عزیزم، من به خاطر نمکش گفتم تخفیف بگیریم وگرنه قیمت فوق‌العاده است. بورسه؟ آره، این هفته آهنالات کشیده پایین، دنبال یه چیزی هم که ضرر رو جبران کنم. سیتکو بخرید. سیتکو؟ سیمان؟ اجازه بدین. الو کامی جان، آقا من اصلا وقت ندارم. ببین خرید امروز چیه؟ خب نه برای آشنا میخوام. آره خودت امروز چی میخری؟ واو باشه اوکی مرسی قربونت، خدافظ. خانم همون سیتکو. دیگه چی گفت؟ دیگه من معذرت میخوام، ببخشید. الو بهار جون کجای شما؟ بابا ما 10 دقیقه است رسیدیم اینجا، منتظر شماییم دیگه. 40 دقیقه دیگه؟ بابا ای بله ما پسندیدیم، منتظر شماییم، شما بیای نظر تو بگی. خب باشه ما میریم الان تو کوچه یه جایی قدم میزنیم تا تو برسی. ببین میتونین همینجا منتظر بشین. نه متشکرم. نه عزیزم ببخشید. نه. یه لحظه گوشی. من تعارف نمی‌کنم. خب همینجا بمونین. چرا برید بیرون؟ آخه زشته اصلا. ما بمون اشکال نداره. ببین بهار جان دارن به ما لطف میکنن، میگن میتونیم 40 دقیقه اینجا بمونیم، فقط تو سریعتر بیا سر ناهارا. باشه خداحافظ. من واقعا شرمنده‌ام، ببخشید. بهاره خواهر دوقلوی خاطره است. اینا از بچگی هر تصمیمی گرفتن با همدیگه بودن. این بر من بساطی. من می‌خواستم مثلا با بهاره هم ازدواج کنم. خاطره یعنی مثلا یه جورایی اگه اشکال نداره من یه چند تا عکس بگیرم بفرستم براشون تا میان که ما معطل نشیم. ببخشید پسوردتون؟ منیشه 1365. اون وقت یوزرتون هم بهرامیه. مرسی. افشار جان یه لحظه. معذرت. بهاره رو از کجا آوردی؟ خودش اومد دیگه. بهاره خاطره جفتش هی داره دیگه. خودش اومد؟ بابا گیر نده دیگه. ببینن اینو الان گذاشته. ببینن آره چقدر باحاله. خونه جدید مثل کف کنن. اینو کی گرفتی؟ هم یعنی که داشتی حرف میزدی. خیلی خوب شده. ببینن MJ رضایی کیه؟ نمیدونم. برای چی باید از اینا گذاشته واقعا؟ چه میدونم صفم بازه، هر کی میخواد میاد فالو خب میکنه. ببند صفحتو. بابا 2 دقیقه اومدیم اینجا بذار کیف کنیم دیگه. گیر نده افشار. گذاشته برام. چی؟ اصلا نمیدونی چی. سیتکو کشید بالا باورت میشه. همین آقای چقدر وارده. الو سلام، دارم میرم کلاس. دوشنبه است دیگه. کلاس رانندگی ساعت 4:30-5 خونم. 4 باشه ساعت 4 خونم. خداحافظ. افشار جان یه لحظه. کی بود؟ رضا بود. چی میگه؟ هیچی بابا گیر داده. میگه کجایی؟ میگم کلاس رانندگی ام. میگه ساعت 4:30 بعد خونه باشی. خب میگفتی با همین. چی بگم با همین افشار؟ یعنی چی بگم با همین؟ بهش میگفتی با همین. عذر میخوام. چای چاکلت یا قهوه؟ دمنوش دارین؟ بله. من قهوه میخورم مرسی. یعنی چی میگفتم با همین؟ نامزد کردیم که این گیرار نداری که این گیر میده بی خودی. قضیه سربازی من بی خودی کشید واسه. هیچی نمیدونم. ساعت 4:30 من بعد خونه باشم. نشه بیاد در کلاسم یه دفعه. اینا داشته باش. خانم بهرامی یه لحظه لطف میکنید؟ من میتونم یک خواهشی از شما داشته باشم؟ لطف میکنید نه نگین. خب بدونم چیه؟ نه شما اول بگین که نه نمیگین. خب ولی بفرمایید. من ازتون میخواستم خواهش کنم شماره بهترین رستوران این منطقه رو بدین تا نهار امروز مهمون من و خاطره جان باشه. نه آخه اون که نمیشه. نه شما آخه ببینید ما تو همین الانم واقعا مزاحم شما شدیم. اجازه بدین توضیح میدم.
یه لحظه تشریف بیارین. فقط امیدوارم 3 تا غذا نباشه خانم. روست بیف، پاستا، لوبیا پلو. من واو. افشار عاشق لوبیا پلو. خب حالا بازم میخوایم برین رستوران غذا بگیری؟ خانم من اصلا اگه بخوامم نمیتونم. مگه دیوانه؟ چقدرم زیاد پختین این دیگه قسمت شما بوده. خانم لوبیا پلو برای من غذای نوستالژیکی. که موندنی شدیم. خب عروسی کی هست؟ 4 بهمن. دیگه چیزی نمونده که. کاراتو کردی؟ من که کاری نمی کنم. کارامو همه این شرکت ها انجام میدن. وای چه دل گنده‌ای دارید شماها. روژین من به خاطر یه تولد از یه هفته قبل از استرس لاغر میشد بچه. چند وقت اونجا؟ 4 ساله. من 2 ساله که ندیدم. همش گیر این خونه بودم دیگه. آخه چرا؟ خب به خاطر که نمیشد تنهاش گذاشت. ببخش. الو. سلام. آره ما خونه رو دیدیم. اگه برج بخوایم که همینجا رو میگیریم. قیمتش که خیلی مناسبه. ببین ما اینجا موندنی شدیم. اگه بخوایم تیم قرار بذاریم برای عصر مثلا. نه ما خواهر خانم بیاد ببینه. 2 ساعت دیگه. 2 ساعت دیگه. بله. باشه مرسی. خدا نگهدار. باشه من گوشی میدم خدای بهرامی. خداحافظ شما. بفرمایید. دست شما در. خواهش. سلام آقا شما. خوبی؟ بریم؟ آخه من دست چکمو نیاوردم دیگه. بریم. 5 تا کمیسیون. راضی از باشه. خبرت میکنم. حتما. خداحافظ شما. باشه برام پیش تو. خواهش کنم. تو این بازی‌های کامپیوتری چی از شما اینطوری میچسبین بهش؟ سرعت، تمرکز، تنبلی. یه گوشه میشینین الکی میپریم بالا میپریم پایین. بله خوب. بیلیارد بلدی؟ بله. دمنوش. ببین من این کتمو میذارم اینجا حواست بهش اوه باشه. حواسمون به کد نبود که بس میدیم. میریم دیگه بعد نهار میریم. تو هم ساعت 4 میرسی خونه بچه مرسیا. میذارم میرم ها. آقا پسر. بله. آقا پسر کیه؟ ازم چرا اینجوری میکنی؟ چیزی نشدی؟ ببخشید. خاطر جون. جانم. چیزی شده؟ نه چیزی نشده. خواستم بگم که میشه یه جوری به شوهرت برسونی که بازیه دیگه ها خیلی هم جدی نگیره قضیه رو. ببازه. حالا تورنمنت هم که نیست. یعنی همین جدیدن یه اخلاقایی پیدا کرده. بس که البته تو خونه مونده. اگه ببازه اون وقت تمام بدخلقیش تا شب مال من بیچاره است. از همه مهمتر ممکنه لج کنه بگه اصلا من خونه رو به اینا نمیدم اگه ببازه. اصولا از باخت بدش میاد. خب نه نگران نباشید من الان میرم درستش میکنم. مرسی. سر کی؟ سر اون عتیقه که خانم گفتن دست نزن میشکنه. انگار خیلی مطمئنی میبری. این من بردم چی؟ هرچی شما بگی. سر کتت خیلی خوشگله. قبول. اون کت همه 3 میلیونه. شما ضرر میکنی. مهم نیست.
خوشگله. پیش میاد. منیژه بله. سر کورتو هرچی خواستی. بابا من که به این نمیبازم که. بابا زنش گفت اگه نوازی بد اخلاقی میکنه، اصلا یه جوریه. سر نهار میخندونم یادش بره. با خودته. بابا من میخندونمش دیگه. بده نوازی کنم. نه باید بیاد. خب یاد بده. شبی کیه؟ باز میخوای آبروریزی کنی؟ بابا بازیش افهاش عین اونه. شو حکایت اون دختره تو بانک؟ دختره تو بانک 200 میلیون تومان یه جا حواله کرد. مشکوک نبود؟ نه اونقدر که تا سرای آذری رو بیفتیم دنبالش بریم. نبود دیگه. یخ کرد. برسم خدمته. عینک هم بگیرم من میام خدمت. تازه فامیلش هم که یکی. برو به پا عتیقه رو نبره. میبخشیدا. آخه اون کتو من برای افشار خریده بودم، بعد یادگاری بود اگه میباخت. حالا سر میز نهار میخندونیمشون، از یادشون میره. مهم نیست. من همطوری فقط یه چیزی گفتم. خب هم نگران نباشین. عجب دنیایی. از گفتی حقوق خوندی ها؟ بله تو دانشگاه حقوق خوندم. بله. وقت کی درس تموم شد؟ سال 83. پس باید متولد 60 باشی. مسلطی من دقیقا متولد 60. این یه پرونده است. همین اینا چه میدونن؟ من یه روز اون پرونده رو برم دارم میندازم تو سطل آشغال. این هم عتیقه است؟ قیمتیه؟ از همه جنسایی که اینجا می‌بینی قیمتش بیشتره. مرد. کسی که 20 سال پیش رفته اون سر دنیا خبری هم ازش نیست مفته دیگه. ایشون حقوق خوندن، شما اجازه بدین؟ ببین این یه پرونده کلاهبرداریه. مال 20 سال پیشه، شکایت کردم هیچ خبری ازش نشده. گفتم نکن روش نکن. آقا زمینای من و چند نفر دیگه رو توی آجودانیه گرفت، همین آجودانیه. ها؟ توش ساختمون ساخت. برای اونم حساب کتاب کرد، گفت سودش نصف. درست. خوبم ساخت، یعنی یه سال 2 ساله واقعا ساختمون رو تموم کرد. بله. ساختمونم عالیه. از جلوش رد میشم قرص زبونی میخورم، همین فقط بهت میگم. تا کمرم تیر میکشه. بعدش چی؟ ساخته شد نفروختینش؟ تو دیگه پیشو نگیر جوون. غذاتونو میل کنی. وکالتی فروخت، همه ساختمون فروخت. وکالتنامه جعل کرد. یعنی چقدر پول؟ الان 1/5 ساختمون مال من بود. خودت حسابشو بکن. باعثه که 3 میلیون تومانی اعتماد ما رو جلب کرد و پرید. از اولش هم من بهش مشکوک بودم. تو دوباره شروع نکنه. با همون چک نرفتیم اون ظرف عتیقه از خانم کوشان خریدی؟ که سر بیلیارد همون عتیقه رو با اون کلاهبردار باختیم. چقدر من آتیش گرفتم. بقیه‌اش این نباختن باش چیکار کردی؟ وقتی مهمونا رفتن بهت میگم چی شد. ببخشیدا ما پا به سن گذاشتیم، هیچ تفریحی نداریم. اینی که جر بحث میکنیم سرمون گرم شه. بفرمایید. طبیعیه. رفته تابلو خریده 25 میلیون تومان. اون وقت نمیزنه به دیوار. اون تابلوها این روزا سرمایه است، از طلا بهتره. بعد غذا میریم تو اتاق روژین نشونت میدم ببین چی. دیگه بعد از نهار بریم که دیگه شما به کار برسید. خب میگفتیم بعدش پرید و رفت. آره فلنگو بست و رفت. کلی از فک و فامیلاشم پیدا کردم. وکیلم گرفتم. ولی الان شک دارم دست وکیلم با اون توی کاسه باشه. ببین این پرونده رو میخوام بسپرم به تو. با یه قرارداد سفت و محکم. درصدی. یه نگاه بهش بکن ببین چیکار میکنی. حمید غذاتو بخور. یه روزم که از جلوش رد نمیشی اینقدر حرفشو بزن تا قلبت بگیره. خب اگه اجازه بدیم من یه نگاهی به این پرونده بندازم. افشار جان حقوق بین‌الملل خوندن. تو پرونده‌های داخلی با این قوانین متفاوت ما خیلی هم فرقی با من و شما نمی‌کنه. عزیزم درست میگی ولی بیس قوانین حقوق تو همه جا دنیا یکیه. من در مورد بیسش صحبت ببخشید بچه‌ها ببخشید. مثل یه امروز با این جوونا خوش باشیم حمید جان. باش.
قهر جان نیم ساعت دیگه قطعیه؟ باش. نه آخه ما اینجا خیلی مزاحم شدیم دیگه زشته. کد که اینجا اینطوری چروک میشه آی که. بله من اونو برمی‌داشتم خودم. باشه عزیزم ما منتظریم. خداحافظ. شما چرا زحمت کشیدی؟ من برمی‌داشتم. گفت اینو چند خریدی؟ 3 تومن؟ بله قابل شما نداره، نصف اجاره یه ماه ما هم نیست. تگش که نوشته 2900. اون وقتم چرا این تگو نمیکنی؟ آخه یادگاری بود گفتیم بمونه. اگه اجازه بدی من بگیرم ازتون. ببخشید. شما کجا با هم آشنا شدین؟ تو اسکی. افشار مربی اسنوبورده، منم یه مربی دیگه داشتم و دیدم افشار چقدر خوبه، اینه که اومدم با افشار خصوصی برداشتم. پس شوهر همه فن حریفی داری؟ بله. فقط بازی بیلیارد و فیگورش که نیست، قیافش هم خیلی شبیه. بار اول نیست که شما اشتباه میکنید. من چطور باید باور کنم؟ شبیه کی؟ تو تا حالا تو ونکوور کار حقوقی کردی؟ من اصلا 1 سال اونجا زندگی کردم. الانم اومدیم ایران به خاطر اینکه خاطره عاشق ایرانه و ببینیم میتونیم اینجا زندگی بکنیم یا نه. تو شبیه محسنی، رفیق گرمابه و گلستان من. چه جالب، اسم پدر شوهر منم دقیقاً محسنه. اتفاقا الان پدر ونکوور هستن. چند وقت رفتم؟ چند وقت که خیلی وقته. برای عروسی شما نمیان؟ فکر نمی کنم، یه مشکلاتی داره که احتمالاً نیاد. مشکلات که همه دارن. تو بابات یه جگوار توسی نداشت؟ شما از کجا میدونی؟ وای این جگوار برای من یه دنیا خاطره است. یه جگوار توسی داشت بابا. ما هر دفعه میرفتیم شمال همه دوستای بابا با یه باک میرسیدن شمال، ما سر هر پیش وای میزدیم بنزین میزدیم. ولی خب بابا میگفت فقط ماشین امریکایی. الان رفته اونور تو ونکوور یه دونه لامبورگینی قرمز خریده. قرمز ها؟ بله قرمز. طلا فروشی؟ بله 2 دهنه تو کریم خان. پس قرمز. بله قرمز. جگوار توسی، لامبورگینی قرمز. بله دیگه سلیقه پدر. عجب. ویلای شمال خاطره. وای. خزرشهر یا خزرشهر؟ آدم احساس جوونی میکرد. جوجه کباب و چیپس و بیلیارد و شرط بندی. تو واقعا پسر محسن ابک هستی؟ من افشار ابک هستم، پسر محسن، وکیل پایکی دادگستری، متولد 8 خرداد 1160، آجودانیه. ببخشید. چقدر جالب که من اون بابای باحال بامعرفت تو پیدا کردم. نگفتم خانم پیداش میشه؟ گفتی. مگه گم شده بود؟ افشار جان. جان. کلاس. من برمیگردم. چه دنیایی عرض نکردم. کوچیک همه به هم میرسن. برو دستتو بشور. چرا؟ موبایلتو بده. موبایلم اینجا نیست. خب برو دستتو بشور. خب دارم میخونم. یا الان بهت میگم. الو. سلام مژگان. افشار دستش خیسه، ببین من میزنم رو پخش، فقط حواست باشه دیگه، اینجا غریبه نشسته، خودت بهش بگو. چه غریبه ها چیکار می‌کنین؟ سلام افشار. سلام مژگان چطوری؟ ببین اون خونه که دیروز دیدی رو نمیخوای؟ بنگایه میگه واسه آقای ابک نگه داشتم. میدونم. نه ببین ما اگه بخوایم برج بگیریم همینی که الان دیدیمو میگیریم. فوق العاده است. عکسشو گذاشتم، برو ببین. مبارکه. ببین بنگایه هم هی به تو میگه خانم ابک. ما بگیم بگو بگه خانم ابک. اذیت نکن، بذار بعدا با هم حرف بزنیم. خدا. من بابای تو شطرنجش خیلی خوب بود. بیا ببینم تو شطرنج اینو با هستی یا نه. شما هم زنگ بزن به خواهرت قرار کنسل کن. حالا که آشنا در اومدیم بذار تا شب دور هم باشیم. نمیدونم. شما برو زنگ بزن. البته راجع به شطرنج من خودم 2 جلد کتاب نوشتم راجع به شطرنج. این نیاورم خونه دوستم. این خونمون اینجاست. بله همینجا گرفتم. چه خوش عکسی خونم. بله. اینجوری گرفتی اینو؟ آره دیگه می‌خواستم خودم هم باشم. چه قشنگه. اینم که این مژگانه، همین که داشتم باش تلفنی حرف می‌زدم. کی شمات؟ برو برای بابات تعریف کن. بله. خب دیگه ما با عزتون رفع زحمت کنیم.
چیه افشان؟ موبایل شاید تو جیب کتته. نیست. اینو بگیر. نیست. با موبایلت من بگیر. چیزی شده بچه‌ها؟ نه ببخشید اگه میشه گوشی منو بدی، میخوام زنگ بزنم موبایل افشار رو پیدا کنم. پیش من نیست عزیزم، پسش دادم بهت. نه من پس نگرفتم. علنا داره تو صورت من دروغ میگه. چی بهش بگم؟ من دیدم گذاشت تو جیبش، بهش بگم؟ تو جیبش؟ یعنی چی؟ یعنی مریض دل دزدی دارن اینا؟ مریض دل دزدی چیه؟ بی بریم ببر. همین الان زنگ بزن به بابات. آی بهرامی من یه چیزی رو به شما نگفتم. پدر الان 1 ماه تو کما هستن. من نگفتم یه موقع به هم نریزین. البته جای نگران نیست تا خیلی‌ها میگن از کما در اومدن. مخصوصا تو بیمارستان‌های ونکوور که انقدر مجهز و گرونن. اصلا پولش هم اصلا مهم نیست بر بابا. نه بعدا مهم باشه. ولی آی بهرامی سلامتی که نباشه پول به هیچ دردی نمیخوره. همین الان مطمئن شدم که تو هم عین بابایی کنم. میگی پدرت الان صحیح و سالمه، اصلا هم تو کما نیست. الان نشسته یه گوشه داره میخنده به ریش ما. افشار چرا راستشو نمیگی؟ ببین خانم پدر شوهر من سالمه، ولی خب از ما خواسته به همه بگیم تو کماست. ما هم دلیلشو نمیدونیم. آره من فکر کنم به خاطر اینکه بدون اینکه به کسی بگه یهو گذاشت رفت، حتما با خودش گفته دوستای من میگن چقدر بی‌معرفت، چقدر بی‌مرام. بی‌معرفت؟ بی‌مرام؟ اسمش کلاهبرداریه. کوه به کوه نمیرسه، آدم به آدم میرسه. 20 سال پیش بابات یه برج درست کرد تو این آژیدانیه، رفت و قلب من فرو. حالا پسرش من میرسه. دنیا اینطوری آقا افشار. یه لحظه وایسا نکنه اصلا اینا رو هم اون فرستاده ها؟ بله اگر نه چرا عطر باید بیان تو همین خونه؟ فرستاده عتیقه ها رو جمع کنه ببرن. اگر نه دیدی که سر بیلیارد از همون عتیقه شروع کرد. اصل مطلب بیلیارد خانم اصلا یه چیز راست میگه. عوض اینکه من بفرستم دنبال اون فرستاده دنبال من. بگی اینو زنگ بزن، همین الان زنگ بزن. دیگه طاقتم تاق شده. فکر خیلی زرنگی ها؟ اون همه تو بازی بیلیارد به جیب زد برای اون مادر بی ارزه و تنبلت بس نبود؟ زنی که هیچ هنری نداشت. درست صحبت کنه. من چی آقا دست برای چی میزنی؟ موبایل ما رو بدیم بریم دیگه. هر وقت زنگ زدی به بابات من باهاش حرف زدم، موبایلاتونو میدم بریم. کجا میری؟ موبایلمون رو چیکار کنیم؟ میایم بعدا میگیریم. افشار قفل کردن درو چرا قفل کردن؟ بابا افشار چیکار کنم؟ رضا مشکوک میشه. بیا بریم اینجا ببینم. ببخشید در برای چی قفله؟ درو برای چی قفل کردین؟ خانم موبایل منو بدین. خانم با شما موبایل منو بدین. خانم من دیدم گذاشتین تو جیبتون، لطف کنین موبایل ما رو بدین. نمیشنوین نه؟ خاطر برو جیباشو بگیر. درست صحبت کن. دید گذاشتین تو جیبتون. نیست. آقا موبایل ما رو برای چی نمیدین؟ با شما موبایل ما رو برای چی برداشتین؟ آقا بشین دارم باهات صحبت میکنم. میگم موبایل کارش ندارم. اینو ببین. فیلمتو گرفته. اگه پلیس نشون بدم خودت وکیلی میدونی. حبس داره. تازه با نقشه قبلی هم وارد خونه شدی. کدوم نقشه قبلی؟ بابا ول کن بیا بابا. من دیدم رفت تو آشپزخونه. ما میتونیم ازتون شکایت کنیم بخاطر نگه داشتنمون اینجا. حمید پاشو برو اینا یه غلطی نکنن اونجا. اونا هیچ غلطی نمیتونن بکنن. میخوای دزدی هم به باقی جرمات اضافه شه؟ آقا این موبایل ما رو بده بریم. من که باید کاری ندارم. زنگ بزن با محسن حرف بزنم. حتی شرطمون هم سر جاشه. عتیقه رو ورده ببر. گوشی هم که مال خودتونه. بیا اینور افشار. نمیشه بابا خیلی بلنده. خب معلومه که نمیشه. نمیدونم ما رو اینجا ول کردن دیگه روانی ها.
1 دقیقه من موبایلمو تا زمین نذاشته بودم و این 1 ثانیه گوشه مرتی اومد براش. چیکار کنیم افشار؟ موبایلم بود به جون خودم زنگ میزنم حامد میومد با یه موتور کل این فرشته رو میبست میرم. حالا که نمیتونی. به نظرم راستشو بگی. نه نگیم افشار. چرا دیگه؟ بگیم ولمون میکنم میری. بابا مگه ندیدی چجوریه؟ رسما دیوونه‌ان. دم محسن ابک گرم هر کی که هست. اونم یه کلاهبردار اینی. فکر کردی اون کیه؟ بیا راستشو نگیم افشار. یه کار دیگه کنیم. تو نیا تو. میخوای بگی؟ چیزی نیست. بهشون میگم برش هم میریم. سخت نگیر. افشار. جان. کتو نگو. نه خیالت راحت باشه. در قفل کردی. موبایلشون هم گرفتی. بهرام یه 2 دقیقه من میخواستم با شما صحبت بکنم. خیالت راحت باشه. برات یه عالمه سبزی گرفت. بس بالاخره تصمیم گرفتی به بابات زنگ بزنی. نه زنگ که اصلا اومدم همین رو توضیح بدم. بله سبزی قرمه سبزی همه رو برات بسته. من میگم که من پسر محسن ابک نیستم. خوبه. باور کن چیزیش نیست. از صبحم هر چی بهتون گفتیم مزخرف بوده. دروغ گفتیم. دیدیش؟ اینم پسر همون کلاهبردار است دیگه. خانم یه لحظه اجازه بدین خانم. یه لحظه روژین یه لحظه. خانم من به ایشون داشتم توضیح میدادم دیگه. روژین مامی من بعداً دوباره تماس میگیرم. خداحافظ. خانم باور کنید من امروز اولین بار تو زندگیم دارم اسم این محسن ابک رو میشنوم. خب الان چی بگم شما باور بکنید؟ ببین خانم من ویزیتور سیسمونی بچه. خاطره اینجا گفتش من تو کار واردات سیسمونی بچه‌ام. الکی گفتش خواست تریپ بیاد. بعد قضیه ازدواجمون هم ماجرا داره. من خاطره نامزد کردیم ولی یه داداش داره خیلی هم بعدش میاد. میگه نمیدونم کارت به درد نمیخوره، سربازی نرفتی، گیر میده نمیذاره عروسی بگیریم. اصلا الان برای چی باید این حرفا رو بزنم؟ ببینید ما صبح تفریحی اومدیم اینجا. یعنی قبلش تفریح رفتیم سوپرمارکت اینجا، رفتیم الکی خرید بکنیم ولی خرید نکردیم. بعد به بهونه ماشین خریدن رفتیم یه دونه BMW سوار شدیم. بعد خاطر معلومه باور نمی‌کنه. ببینید امروز سالگرد آشنایی من و خاطره است. خاطره اینجا گفتش ما تو اسکی با هم آشنا شدیم. الکی گفتم. ما رو فیلم کردی؟ به خدا می‌خواستیم بازی کنیم. جوونی کردیم. به خواهرزنت زنگ زدی؟ آها این تلفنم اینجا زنگ خورد. این الکی بود. برین تو موبایلم چک بکنید. من اومدم اینجا وایسادم الکی صدا زنگش رو در آوردم. شما اینجا نشسته بودین یادتونه آقا اونجا بودن؟ من اومدم اینجا وایسادم الکی گفتم الو بهاره چطوری؟ اصلا خاطر خواهر نداره که. من همینجوری الکی گفتم. به خدا من میخواستم که به خاطر یه قولی داده بودم میخواستم باش 2-3 ساعت توی همچین خونه‌ای باشم. بعدش هم نهار. آقا من هر چی به شما گفتم دروغ بود. یه افشارش راست بود که اونم فامیلیمه. من اسمم امیر افشارزاده است. بچه‌ها صدا میکنن افشار. کارت ملیتو ببینم. موبایل کیف پولم منو تو مترو زدم. من هیچ کارت ندارم، فقط یه کارت ویزیتمه. این کارت ویزیت منه. این خدمت شما باشه. اینم خدمت شما باشه. هر کاری هم توی سیسمونی داشتیم من مخلصتونم هستم. این شماره هم این پایینش نوشته، اسمم هم هستش. چک بکنید دیگه، زنگ بزنید، موبایلم اونجا زنگ میخوره. خوبه دیگه هر چی هم میگه به موبایلش ختم میشه. بریم بیاریم چک کنیم که بعد کش بره. یه کارت دوزاری هم داده دست ما. به من بگو ببینم نقشت چیه ها؟ خانم نقشه کدومه؟ برم شناسنامه بیارم؟ نخ شما پاتو اینجا نمیذاری بیرون. ببینم پس از کجا میدونستی که محسن ابک توی ونکوور زندگی میکنه؟ ویلای شمالش از کجا میدونستی؟ از کجا میدونستی که یه مغازه طلا فروشی داره؟ آدرسش هم میدونستی توی کریم خان؟ لامبورگینی قرمز، لامبورگینی قرمز. آقا میگفت من پیشو میگرفتم. خیلی نامردی. بابا میگفتش طلا فروشی، من یهو انداختم کریم خان. میگفتی مم، خب من میگفتم یافت‌آباد. الو مادر، روژین جان، جانم. نه اتفاقی نیفتاده. نه
بابا خیالت راحت باشه. یعنی هیچی نشده؟ نه مادر هیچی نشده. ببینی بابات ها اینم اون پسر کلاهبرداری این وسط معرکه گرفته داره خاطرات باباش میگه. بابا انقدر نگید بابات. من خودم 8 گرونو همه بابا، من 7 جد و آبادم. آقا این در رو باز کن، من برم شناسنامه‌مو بیارم. خاطر اینجا میمونه دیگه. اینم یه نقشه دیگه است. در رو واکنم بری معلوم نیست با کی برگردی. حالا 20 سال دیگه من بدو آهو بدو. آقا آهو کجاست؟ این همه سال با این همه پول وکیل و از این دادگاه به اون دادگاه، تو هیچ میدونی تو این 20 ساله ارزش پول ما شده؟ هیچ؟ خانم من از کجا بدونم؟ به من چه؟ گفتم که پا تا اینجا بذاری بیرون ما باختیم. داستانو قانونی میکنی، حقوقم که خوندی. آقا حقوق کدومه؟ راچاش پیدا میکنی دیگه. دوباره من بدو آهو بدو. آهو دوست داری نه؟ تو که میگی پسر محسن نیستی، سر نهار چطور تا تو پرونده اسم باباتو دیدی رنگ از روز پرید ها؟ که اون دختر اگه به دادت نرسیده بود لو رفته بودی. آفرین، من همینو دارم میگم دیگه. من سر نهار رنگم پرید خانم، به خاطر اینکه دیگه تو خالی بندی کم آورده بودم، به خاطر اینکه هر حقوقو از برش تشخیص نمیدم. بعد من اصلا پرونده رو باز نکردم که. الحق که عین پدر دروغگو و کلاهبرداری. ژن همین دقیقاً همون ژنه. گفتی ژن، اصلا همه اینا کشف. اون بیلیارد بازی کردنت، اون شونه انداختنت، اینطوری میکنی، چوب دست گرفتنت، افه گذاشتنت، شار زدنت، داری مزخرف میگی، عین اون بیلیارد میزنی. اون هر چی هم تو میگی شانسی درست در اومده ها. ویلای شمال و جگوار توسی و آقا جگوارو که شما خودت گفتی به جون مادرم. اون وقت تو متولد 60 دیگه، عین پسر اون. وایسا. آقا من سنم به شما دروغ گفتم. من اگه بذاری من برم شناسنامه بیارم، تو شناسنامه‌ام نوشته امیر افشارزاده متولد 8 خرداد 1365. به جون خاطره که عزیزتر از اون نباشه. بابا دیگه تو شناسنامه‌ام که دیگه دروغ نمیگه که. خاطر جان بذار من به توضیح میدم. توضیح بده. خاطر به خدا قسم نخور. برای چی قسم میخوری؟ دیگه چرا دروغ گفتی؟ خاطر ببین من اصلا هیچی نمیخوام بشنوم. کجا؟ همینو میخواستینا؟ راحت شدین؟ خوب با هم هماهنگینا. فیلم قهر، فیلم آشتی، فیلم چی شناسنامه. چی میگی؟ رد کردی تو؟ شانتاژ نکن پسر بیادب. تلفن زنگ نخورد گفت آقای ابک. بی خودی که حرف نمیزنم. من مثل این نیستم که توی 20 ساله هی مردم رو اشتباه بگیرم. خانم شما برو تو کانتکت لیست من، به هر کسی که دلت میخواد زنگ بزن. تو چی؟ تو لیست تماس‌های گوشیه. من چه میدونم؟ من اینجا برو اون گوشی رو برده بیار زنگ بزن. باش. پسورد این گوشی چیه؟ گوشی خاطره است. 1363. خانم دستت نخوره رضا رو بگیری. به هر کی دلم بخواد زنگ بزنم. همون دختره رو بگی که زنگ زد. به اون زنگ نزنید. چرا؟ هیچ. اصلا از اول لیست